سلام به همگی. جواب سوالتون که چجوری بعد از اینکه زمین میخوریم، بعد از اینکه یه مصیبت خیلی بزرگی سرمون میاد به هر دلیلی، چه تو کسب و کار خودمون، چه از بیرون وارد میشه، اجتماع هر چی تو زندگی وارد میشه، چجوری سری بلند شیم. چیزایی که میگم ترفندای منه که بهم کمک میکنه اینجوری مشکلات رو بگیرم دستم، به جای اینکه باشون برم ازشون استفاده بکنم و بلند شم و ادامه مسیر رو طی بکنم. اگه بهت کمک میکنه که خیلی خوشحالم. اگر به هر دلیلی تغییری توش نیاز داری بدی و برای خودت کاربردیش کنی، تغییر بده. چیزایی که دارم، تکنیک هایی که دارم بهت میگم و ازشون استفاده کن. اگرم به کارت نمیاد که ازشون عبور کن. امیدوارم کمکت کنه. اولین چیزی که میخوام بدونی یه چیز خیلی ساده است که اصلا بون قضیه رو از اول درست میکنه. اونم اینه که اینو گوش کن. قبلا من متوجه شدم که یه زاویه دید غلطی داشتم به زندگی و فکر میکردم که حالت نرمال اینطوریه که آدما هیچ مصیبتی رو تجربه نمیکنن. حالت نرمال این مدلیه که آدما هم عادی زندگیشونو میکنن، یه روتین ساده ای دارن و غم و اندوه رو انقدر که من دارم تجربه میکنم تجربه نمیکنم. مصیبت انقدر سرشون نمیاد. من به خاطر اینکه توی یه فلان خانواده‌ای بودم، توی نمیدونم فلان کشوری بودم، توی فلان شرایطی بودم، من اصلا کلا بند نافم با مصیبت بریدن و کلا باید مصیبت زده عالم باشم و تو حالت بد. این باور باعث شده بود که من وقتی که مصیبتی عادی حتی حالا میرسیم به قضایای ناعادیش هم میرسیم، ولی دارم میگم حتی یه مصیبت عادی وقتی سرت میاد تو به هم بریزی در حدی که انگار مثلا انگار خونت خراب شده رو سرت. چرا این اتفاق میفته؟ به خاطر اینکه ذهن ما کلا جوری ساخته شده که میخواد باورهایی که داره، حتی باورهای غلط رو هی بخواد اثبات کنه که دیدی بهت گفتم اینجوری، دیدی بهت گفتم. حالا باوری که تو ذهن من وجود داشت، ببین تو ذهن تو هم وجود داره یا نه، باوری که تو ذهن من وجود داشت چی بود؟ این بود که تو کلا به خاطر اینکه تو این فلان خانواده‌ای، به خاطر اینکه این شکلی، به خاطر اینکه کجی راستی اینی بونی، بدبختی اصلا بند ناف تو با بدبختی بریدم. این باور برای اینکه تغذیه بشه، مغز هر چیز کوچیکی رو میگفت بیا دیدی گفتم. حالا با دونستن همین چیز ساده، تو به جای اینکه بجنگی با این افکاری که بیا دیدی بهت گفتم، میری تو ریشه اون قضیه، میری تو ریشه قضیه و اینو ایجاد میکنی. همین چیز ساده که الان بهت گفتم اونم چیه؟ این باور رو اصلاح کردم که تو بدبخت و فلاکت زده عالمی. اینو اصلاح کردم به اینکه طبیعتاً زندگی این مدلی که همه آدما از طریق دردهاشون رشد میکنن. ما از طریق دردهامون یاد میگیریم. اگر دردها نباشن که خب یاد نمیگیریم، میشیم یه دختری که آخ ناخونم شکست. خب یه بار ناخونت میشکنه گریه میکنی، ولی دفعه بعدی که نمیکنی. دفعه بعدی میگی ناخونم شکست، ها نمیدونم انگشتم شکست. میدونی دور از جونه هممون، ولی دارم مثال میزنم، منظورمو داری متوجه میشی که پله پله با دردامون رشد میکنیم. این دردا به هر نحوی میتونن باشن. توی بیزینس میتونه باشه، خود کرده میتونه باشه، غیر کرده هم میتونه باشه. پس اصلاح کردن این باور که من کلن بند نافما با مصیبت بریدن و من بدبخت عالمم، با اصلاح کردن این 50% کار رو رفتیم جلو. قبل از اینکه دقیق و قدم به قدم و عملی بهت بگم اون نقطه‌ای که افتادی زمین چی کار بکنی قدم به قدم که ازش بیای بیرون و از شرایط استفاده کنی برای قدرت گرفتنت، حتی باید یه چیز دیگر هم بدونیم. احساساتی که ما تجربه میکنیم، ببین وقتی که با حالت نابالغانه زندگی رو تجربه میکنیم، احساساتمون هم با همون حالتها تجربه میکنیم و اونا ما رو میبرن. مثلا بذار یه احساس مثبت رو در نظر میگیریم. عاشق میشیم، وای من عاشق شدم، پروانه و فلان و اینا. یهو میریم مثلا میبینیم که ای بابا این که مثلا گنزت به زندگیم. یا احساس نفرت و ترس و خشم. احساس نفرت و ترس و خشم، احساسات منفی رو مثال بزنم. این مدلیه که من از این زندگی متنفرم، میرم به همه ثابت میکنم که من چیم. احساس خشم، احساس نفرت. بعد بدون این که بدونی کجا داری میری از این چاله فرار میکنی، فرد میفتی توی یه چاله دیگه
و یه ماجرا و مکافات جدید برای خودت میسازی، از چاله در میافتی تو چاه. خب این به خاطر اینه که روی شناخت احساساتمون نابالغیم، نمیدونیم چجوری ازشون استفاده کنیم. حالا بیا روش بالغ بشیم. یه چیز ساده، فرمول ساده، هر چیزی رو که میخوای ازش یاد بگیری چجوری استفاده کنی، برو ببین چی اصلا کاربردش. ها، مثلا فرض کن ماشینه دیگه، میریم یاد میگیریم ماشین چجوری کار میکنه که بتونیم تعمیرش کنیم. جوریه دیگه، خیلی ساده است. حالا راجع به احساسات یه راه ساده بهت بگم. یه انیمیشنی هست به اسم Inside Out که فکر میکنم ترجمه فارسی اسمشو گذاشتن شادی، خوشحالی، یه چیز تو یا چند تا داره، فکر کنم 3 تا اومده ازش. این انیمیشن رو ببین. این انیمیشن به سادگی احساسات درونمون رو دارن نشون میدن. حالا اگر دیدی، دوباره بعد از اینکه این ویدیو رو دیدی برو اون انیمیشن رو ببین با زاویه دید و نگاه جدیدی که دارم بهت میگم ببین. حالا یه کاربردی کنیم این قضیه رو، بهت بگم تو نقطه‌ای که خوردی زمین چجوری از این احساساتی که الان بهت میگم و میشناسی استفاده بکنی برای اینکه خودتو درست سرپا کنی، درست از اینجا بلند بشی و بری به سمتی که باید بری و میخوای بری. زمانی که خوردی زمین به هر دلیلی که هست، دو تا حالت وجود داره. یا خوردی زمین و شرایط بیشتر درونیه نه بیرونی، و تو احساساتی که داری خشم و نفرت و ترسه. بیا اینجوری مثال بزنیم. مثلا فرض کن شرایط بد اقتصادی، یهویی مثلا یه پول بزرگی از دست دادی، از نظر بیزینسی یه شکستی خورد، یه چیزی رو فکر می‌کردی یه جور دیگه اتفاق میفته، یه جوری رو پیش بینی می‌کردی یه جوری اتفاق میفته ولی یه جور دیگه اتفاق افتاده. این شرایط بهت خشم و نفرت و ترس میده. ترس از اینکه وای حالا اجاره‌مو چیکار کنم، وای حالا اینمو چیکار کنم، اونمو چیکار کنم. خب یه شرایط دیگه هست مثل اتفاقاتی که توی ایران افتاد، بهت علاوه بر اینا اندوه هم میده. اون دیگه خیلی دیگه قول مرحله آخر مدیریت کردنش. ما آدمایی که توی ایران اینو یاد میگیریم مدیریت بکنیم دیگه فکر نمی‌کنم تو تانک هم تکونمون بده. بریم اول سراغ اولی، حالتی که غم و اندوه وجود نداره، یا اگرم وجود داره خیلی کمه. تو چهار تا آه گریه میکنی و تموم میشه، پا میشه میری پی کارت رو انجام میدی. توی این شرایط تو اگر اون غم و اندوه وجود داره اول تخلیهش میکنی. چرا؟ چون حس غم و اندوه به هیچ عنوان نباید چنل بشه. چنل شدن یعنی تبدیل شدن، توی یک کانالی افتادن. غم و اندوه فقط باید تخلیه بشه، فقط باید گریهش کنی بیاد بیرون. حالا تو بخش دوم بیشتر راجع به این میگم. احساس ترس، اون لحظه که خوردی زمین، دلیلش هرچی هست، ترس داری، خشم داری و نفرت از شرایط حاضر. فرض کن یه خرسی افتاده دنبالت، مثلا اجاره‌ایه که باید بدی، مثلا پولیه که بدهی داری باید پرداخت بکنی، اون خرسه است. ترس داری ازش، خشم داری از اینکه چرا من باید خرس بیفته دنبالم، چرا من همیشه بدبختم فلان. این خشم و نفرت از اینکه من خسته شدم، متنفرم از این زندگی که همش باید یه خرسی دنبالم باشه. خب تو حالت عادی آدم‌ها به اشتباه میان از این خرسه فرار میکنن. این مدلی که این احساسات رو اینجوری چنل میکنن، میندازن تو کانالی که ازش برای سوخت استفاده کنن. این مدلی که آره الان میرم فرار میکنم و دیگه منو نمیبینی، دیگه من تو رو نمیبینم. میدونی داره عقب رو نگاه میکنه، داره به خرسه نگاه میکنه، به جلو میدوه. یعنی با اون ترس و خشمه داره میره جلو. خب حالا چه اتفاقی میفته اینجا از اون خرسه داره فرار میکنه. آره میرم انقدر پولدار میشم که تو دهن همتون بزنم. بعد میره تو دهن شیر، یهو سر از جایی در میاره که خب حالا اینو چیکار کنم. این نمونه بارز استفاده نابالغانه از احساساتمونه. حالا بالغانه‌اش چجوریه؟ از این احساسات میتونی چجوری بالغانه استفاده کنی؟ تو اون لحظه‌ای که خوردی زمین این احساسات وجود داره، باشه همه اینا رو حس کن نسبت به خرسه. از خرسه هم فرار کن، از خرسه هم دور شو، اما به چه سمتی نگاه کن؟ وقتی که داری میری فقط به روبرود نگاه کن. و روبرود چیه؟ روبرود معشوقته. حالا معشوقه چیه قضیهش؟ ببین معشوقه تو آیندته، نه چیزی بجز اون. تو آیندت یه تصویری از شخص توه که اون آدم یه
یه لایف استایل مشخص، یه سبک باور، سبک واکنش به زندگی، نحوه صحبت کردن، هر چیزی که بگی که توی یه آدم مثلا تو بخوای توصیف کنی که مثلا سارا چنین شخصیتی داره، علی چنین شخصیتی داره، مثلا میگه اینجوری حرف میزنه، این لباسا رو میپوشه، نمیدونم این مورد علاقش اونه، میدونی داری یه کاراکتر رو کاملا برای من شرح میدی. حالا کاراکتر آینده تو که کاملا شرح میدی معشوقه توه، تو فقط میخوای برسی به اون و اون برات مهمه. حالا وقتی که داری از این فرار میکنی میدوی سمت اون معشوقت، مثلا فرض کن توی یه دوراهی قرار گرفتی و یه تصمیم باید بگیری، بهت یه پیشنهاد کاری شده که میخوای قبول بکنی یا قبول نکنی. معشوقت تو آیندت اگه الان توی اون دوراهی بود این کار رو قبول میکرد یا نمیکرد؟ حالا بیا باز کاربردیش کنم. فرض کن مثلا ترانه تصویری که از آیندهش داره به هیچ وجه این نیست که کارمندی داشته باشه، خب اینو همتون میدونیم. فرض کن الان از این خرسه فرار کرده، از ایران اومده بیرون و مشکلات مالی بهش هجوم آورده، از نظر مالی خیلی دستش تنگه و داره خرس مالی فرار میکنه. حالا یه نفر میاد بهش میگه که میخوای بیا اینجا کار بکنی، کار کارمندیه، اینجوری از صبح تا شب این کارو میکنی و فلان اینا. اگر ترانه نگاهش به اون نباشه، به این میگه آره بده، هر چی باشه بده، من ظرفا رو بشورم، بده من. نه که بگم این کارا بده، نه، فقط در راستای اون معشوقه من نیست، در راستای اون ترانه آینده من نیست. در نتیجه ترانه دو تا امکان وجود داشت. اگه نابالغانه میخواست از خرس فرار بکنه، میگه آره بده و از چاله حالا در بیفتی تو چاه. برای چی ترانه از زندگی قبلیش اومد توی این زندگی؟ برای اینکه یه سری چالش‌ها و مشکلات و حال بدی که وجود داشت دیگه وجود نداشته باشه واسش. حالا اومده توی یه شرایط جدید، حال بد جدید، مشکلات جدیدی شد، چاله چاه، و یهو به خودش میاد میبینه که ای بابا من الان مثلا شد 60 سالم، کل زندگیم این بود که من فرار کردم از خرسه افتادم تو دامن یه شیر، یه چیزی، مشکل دیگه، و هیچ وقت اون احساس آرامش و اون احساس لذت رو، حال خوب رو تجربه نکردم. حالا بالغانش چجوری اتفاق میفته؟ وقتی که نگاهت به اونه میای اینجوری تصمیم میگیری، اون فرصت کاری وقتی که سر راهت قرار میگیره میگی نه، و اون رو میکنی یه چیز ترسناک دیگه که علاوه بر خرسه دنبالته. حالا چجوری اون خشم و ترسه رو بیشتر میکنی؟ نگاه کن، فرض کن من از همین کارمندیه به مثلا پیشنهاد شده، خرسم الان دنبالمه، میاد این پیشنهادی که شده رو به خودم اینجوری میگم که ببین ترانه، اگه الان با تمام قدرت ندایی برسی به اون معشوقه‌ای که داری، ندایی برسی به اون چیزی که میخوای، نه تنها خرس میگیرتت، بلکه مجبوری به خاطر اون مثلا این شیره هم تحمل بکنی، شیره هم اضافت رو میخوره. فهمیدی؟ حالا میام اینم اضافه میکنم به اون خشمه رو بیشتر میکنم واسه دویدن، که اگر نرسی مجبوری بری کارمندی، مجبوری بری چیزی که دوست نداری رو تجربه کنی. دیدی خیلی ساده، یه چیزی که میتونست منو زمین بزنه، من بالغانه تغییرش دادم، ازش استفاده کردم واسه اینکه اون سوخته رو هی بیشتر و بیشتر بکنم. زندگی تو تغییر نمیده این اصلا. ببین به گرد پات هیچکس نمیرسه وقتی اینجوری زندگی بکنی، و هیچ وقت تصمیمی نمیگیری که وقتی برگردی عقب بگی کاش که اون تصمیمو نمیگرفت، اگر بالغانه تصمیم بگیری. حالا راجع به شرایطی که غم و اندوه خیلی زیادی وجود داره و بهتون گفتم غم و اندوه هیچ وقت چنل نمیشه، این یکی احساساتی که گفتم چنل میشه. توی حالت عادی زندگی وقتی که ذره ذره، مثلا میگن زلزله ذره ذره وقتی که میاد دیگه اون حالت بزرگ و خانمان سوزش اتفاق نمیفته، این زلزله ذره ذره تخلیهش بکن که اون انفجاره اتفاق نیفته. این تو حالت عادی زندگیه و راجع به غم و اندوهای عادی زندگی که همینطور بهمون وارد میشه تو زندگی. اما یه زمانایی هست مثل شرایطی که تو ایران اتفاق افتاد و
یهویی یه غم و اندوه بزرگ میفته تو دامنت. اون شوخی بردار نیست. اونم طبق همین چیزی که گفتم فقط باید عزاداری کنی و بریزیش بیرون، تخلیهش بکنی و بعد کارتو شروع کنی. به هیچ وجه توی این حالت خودتو مجبور نکنی خب این شرایط خرس پاشو بدو. نه، اصلا یه جوری بدتر میزنتت زمین که دیگه نمیتونی پاشی. ببین 1.5 ماه الان از اتفاقاتی که تو ایران افتاد میگذره. من قبلا فکر میکردم که وقتی که تو ایران نباشم اون تجربه هایی که قبلا تجربه کردم سال 1401 وقتی این اتفاقات افتاد و تجربه نمیکنم، ولی باز تجربهش کردم. یعنی با اینکه من اونجا نبودم، با اینکه مخاطب من اصلا انگلیسی زبانه، من اصلا کاری ندارم با مخاطب فارسی، میتونم کاری نداشته باشم، با انگلیسی ها صحبت بکنم، نمیتونستم. 1.5 ماه از اون اتفاق میگذره و تازه الان من دارم برمیگردم به ویدیو سازی، پادکستا و چه تو یوتیوب فارسی چه انگلیسی جفتش با هم الان داره شروع میشه. تو تمام این 1.5 ماه من داشتم این غم و اندوه انقدری که دیگه غمباد شده بود داشتم تخلیهش میکردم بره و الان تونستم سر پاشم. اگر بهش اجازه تخلیه نمیدادم الانم نمیتونستم سر پاشم و اینجوری میشد که قضیه همینجوری هی کش پیدا میکرد و بدون اینکه تو بفهمی میری سمت افولت، سقوطت. حالا سوال بعدی اینه که چجوری کارمون رو انجام بدیم. ما که داریم فقط خرس فرار میکنیم، چجوری بدویم؟ اون میشه جواب سوال بعدیتون که توی کامنت ها پرسیده بودین تو این شرایط فعلی ایران چجوری کار بکنیم. من کلا عمومی میگم که تو شرایطی که حالمون بده چی کار بکنیم، چون شما باید یاد بگیرین تو هر شرایطی چجوری کار در بیارین دیگه. درسته؟ تو این ویدیو جوابشو میگم.